سلام، امروز آموزش یک شیرینی نوروزی خاص و خوشمزه رو داریم که با ساده ترین مواد اولیه‌ای که توی هر خونه‌ای پیدا میشه میتونید درستش کنید. با یک خمیر پایه میتونید 3 رنگ متفاوت از شیرینی اسکار رو داشته باشین. برای شروع 140 گرم کره‌ای که به دمای محیط رسیده رو داخل ظرف بریزین. و بعد به اون 100 گرم شکر دانه ریز یا پودر قند اضافه کنید. البته که ارجحیت بر پودر قنده. به 1 قاشق چایخوری وانیل نیاز داریم که میتونید از وانیل پودری یا مایع استفاده کنید و همچنین 1.5 الی 2 قاشق چایخوری پودر هل. پودر هل عطر بسیار خوبی به این شیرینی میده. با انتهای لیسک مواد رو کمی هم بزنید و بعد از همزن برقی استفاده کنید. به مدت 5 دقیقه مواد رو با همزن با دور تند هم بزنید تا اینکه یک حالت کرمی بشه و این کره و ترکیب کره و شکر پوک و سبک بشه. توی این مراحل چند دفعه هم اطراف رو دورگیری کنید تا کاملا دونه های شکر و کره با همدیگه حل بشن. نیاز داریم به 2 عدد تخم مرغ. سفیده و زرده را از همدیگه جدا کنید. سفیده ها رو کنار بذارین چون در انتها باشون کار داریم و زرده رو به مواد کره‌ای اضافه کنید و یه مقدار هم بزنید در حد اینکه زرده به همراه کره و شکر مخلوط بشن. تمام این مراحلی رو که گفتم میتونید بدون همزنم انجام بدین. فقط این که ممکنه یک کوچولو دستتون درد بگیره. نوبت به اضافه کردن آرد هستش. حدوداً 250 گرم آرد قنادی نیاز داریم. بهتره که از آرد سبکی استفاده کنید، یعنی آرد قنادی باشه. ولی آرد معمولی هم خیلی اشکالی نداره. طی 2 مرحله آرد رو به مواد شیرینیتون اضافه کنید و با کمک 1 لیسک هم بزنید. از یک جا به بعد مخلوط کردن سخت میشه. دیگه از اینجا به بعد از دستاتون استفاده کنید. یه مقدار هم بزنید، ورز بدید تا اینکه خمیر به حالت خوبی در بیاد. البته حواستون باشه که خیلی با خمیر کار نکنین وگرنه که خمیرتون به روغن میفته و شیرینی خوبی بهتون نمیده. خوبی این شیرینی اینه که دیگه استراحت نداره و میتونید سریع آمادش کنید. 2 تا سفیده ای رو که داشتیم به مدت 2-3 دقیقه با چنگال خوب هم بزنید تا از اون حالت لختگی و سفت در بیان. شیرینی اسکار به شیرینی گردویی معروفه، یعنی بهش میگن اسکار گردویی. ولی من گفتم خب چرا از رنگای دیگه‌ش هم استفاده نکنیم. به خاطر همین مقداری گردو پودر کردم، مقداری پسته و یه مقدار هم گل محمدی. بین گردو، پسته و گل محمدی، گردو و پسته عالی بودن. گل محمدی خیلی طعم جالبی نداشت، اونقدر مثل گردو لذیذ نبود، ولی از لحاظ ظاهری خیلی قشنگتر بود. به اندازه 1 گردوی کوچولو از خمیرتون بردارین و بعد گردش کنید. بعد داخل سفیده تخم مرغ بغلتونید و داخل هر کدوم از اینا که دوست داشتین بندازین و بغلتونید. بهتره که گردوهایی رو که خرد کردین به حالت آسیاب وریز نباشن. یک کوچولو زیر دندون بیان. پس اگر خواستین گردوهاتون رو خرد کنین به نظر من آسیاب گزینه مناسبی نیست. بهتره شاید از دستتون استفاده کنید یا از یک خرد کن. چون بتونید ببینید که سایز گردوهایی که خرد میشه چطوره. بهتره که وقتی شیرینی رو داخل دهان میذارین یک مقدار این زبری گردو حس بشه. شیرینی ها رو داخل سینی فری که از قبل با روغن چرب کردیم و کاغذ روغنی انداختین بچینید با یک فاصله کوچولو. فر رو از 10 دقیقه قبل با دمای 150 درجه سانتیگراد گرم کنید و شیرینی ها رو به مدت 15 دقیقه بذارین تا کاملا پخته بشن. از خوشمزگی این شیرینی نمیتونم براتون بگم، از بسی که خوب بود. بنابراین اینو حتما درست کنید، یا برای سفره عیدتون یا برای مهموناتون یا برای خانواده‌تون.
و از خوردنش لذت ببرین. پیشا پیش هم عیدتون مبارک باشه. امیدوارم یک سال بسیار خوب پر از تلاش و موفقیت داشته باشین.